ازرار و خطرات مواد مخدر و معتادین بر فرد و اجتماع ستایش مخصوص خداوند است که پروردگار همه عالمیان است همان خداوندی که در قرآن کریم خود چنین میفرماید ولا تلقوا ب ایدیکم الی التهلکت و احسنوا ان الله یحب المحسنین ترجمه و خود را به دست خویش به هلاکت نیندازید و نیکی کنید حقا که خداوند نیکوکاران را دوست می دارد و گواهی میدهم که نیست معبود برحق جز الله که او یکتا و بی هم تا است و گواهی میدهم بر این که سردار و پیمبر ما حضرت محمد مصطفی ص الله عله وسلم بنده و فرستاده خداوند است أي الله برؤو وبرآلئو وأصحابئو وبرهر كسانكي بوجه أحسن از او تا روز رستاخیز پیروی نمودن رحمت و نازل فرما وبعد الله متعال انسان را بر مخلوقات بواسطة عقل خاص گردانیده است فكر وأندشاء فکر و خداوند متعال از کسانی که این نعمتها را نادیده گرفتهاند و حق را برآورده نمیکنند آگاه است چنانچه الله متعال میفرماید افلا تعقلون آیا درک نمیکنید و چنانچه باز میفرماید افلا تتفکرون آیا فکر نمیکنید باز میفرماید و ما یعقلها الا العالمون و آن را جز دانشمندان کسی دیگر نمیدانند و باز چنین میفرماید قد بینا لکم الآیاتی لعلکم تعقلون بدون شک ما آیاتی خود را به شما بیان نمودیم تا باشد که باندیشید و همچنان اللهمتعال میفرماید ان فی ذلک لآیات ل اولی النهه بدون شک در این نشانه های است برای صاحبان خیرد. حسن بصری رحمه الله می گوید اگر عقل خریده می شد و مردم قیمت آن را بلند می بردن پس چی عجب که مردم به مال خود چیزی را می خریدن که فاسد می بود. پس به همین خاطر برای عقل و فکر در اسلام جایگاه والا در نظر گرفته شده است پس برای همین شریعت مقدس ما برای حفاظت از عقل راههای گوناگونی را بیان نموده است و هر آن چیزی را که برای عقل ضرر دارد و باعث از بین بردن درک و فهم میگردد حرام گردانیده است چنانچه الله سبحانه و تعالی میفرماید يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون ترجمة أي مؤمنان شراب قمار سنهاي نسب شدة براي پرستش وبخت أزمائي وسيلي ترهاي پلدس وأز دار شيطانس بنابر این از آن احتراز کنید تا باشد که رستگار شوید و چنانچه نبی کریم صلی الله علیه و سلم برای اصحاب خود در هنگام خرید و, فرو و فروش می فرمود شما خرید و فروش کنید چنانکه که الله چیزی را شریک نسازید و از بین نبرید نفسی را که خداوند بر شما حرام گردانیده است مگر بدون حق زنا نکنید سرق, سرقت نکنید و مسکرات ننوشید در این قول نبی کریم صل اللهعله وسلم که میفرماید مسکرات یعنی چیزهای نشه آور ننوشید عامتا تمام چیزهای نشع آور در آن شامل میشود بدون توجه به اسم هر یک آن به خاطری که از بین برنده عقل شامل شراب میگردد و هر آن چیزی که عقل را از بین می برد حرام است او به هر طریقه ی که باشد چه نوشیدني یا به واسطه بو کردن و یا از طریقه استفاده با پیچکاري باشد حرام است و چنانچه در این زمینه نبی کریم ص الهعلهوسل قاعده ی را گذاشتهاند که ثابت است که با زمان و مکان و حال و احوال اشخاص در حال تغییر نیست و صفات شراب را بیان نموده است که بالای شراب و تمام انواع مساکرات یعنی چیزهای نشع اور قابل تطبیق است نبی کریم صل الله علیه وسلم میفرماید تمام چیزهای نشع آور مثل شراب است و تمام چیزهای نشع اور حرام است و کسی که در دنیا شراب نوشید پس در آخرت نیز بر آن حرام می گردد و از لذت آن مستفید نمی گردد. پس از اینجا می دانیم که شراب بر تمام چیزهای آور شامل می گردد گرچه انسانها بر آن نامهای مختلف مختلفی گذاشته هم باشند چی مای باشد چی جامد چون در آن خصوصیت حرام بودن باقی است و او نشه است چنانچه نبی کریم صل الله علیه وسلم میفرماید هر چیزی که نشه دارد زیاد و کم آن حرام است و همچنان میفرماید از امت من کسانی هستند که شراب می نوشند اما نام آن را تغییر دادهاند و بسیار به شدت از تمام کسانی که شراب مینوشند و یا می فروشند و یا می سازند منع صورت گرفته است چنانچه رسول الله صل الله عله وسلم میفرماید خداوند جل جلله لعنت فرستاده بر شراب و نوشنده آن و پیشنهادکننده آن و فروشنده آن و خریدار آن و سازنده آن و انتقال دهنده آن و چنانچه رسول خدا باز میفرماید کسی که به الله جل جلاله و روز آخرت ایمان دارد نمی نیشیند بر دسترخانی که در آن شراب باشد دینی مبارک اسلام مخدرات را برای حفاظت فرد و مجتمع آن حرام گردانیده زیرا ضرر و هلاکتی که به نشه کننده برمی گردد تأثیر مستقیم بالای سلامتی اجتماع هم دارد شراب از بین برنده عقل و مردانگی است و از بر بین برنده حیا است و این بود که جناب ابو بکر صدیق رضی الله عنه حتی در زمان جاهلیت هم بر خود شراب را حرام گردانیده بود و ننوشیده بود و علت این بود که روزی از پهلوی مرد می گذشت که دید آن مرد به نجاست خود دست می زند پس زمانی که از آن بوی بد می آمد از آن دور می شد پس ابوبکر صدیق رضیالله عنه گفت این مرد نمیداند که چه میکند همین بود که ابوبکر صدیق رضیلله عنه بر خود نشه کردن را حرام ساخت و در اثری دیگری آمده که از جنابیشان در جمعی از اصحاب نبیکریم صل الله علیه وسلم پرسیده شد آیا در جاهلیت شراب نوشیدهاید گفت پناه به خدا گفتن چرا گفت من از آبرو و مردانگی خود حفاظت نمودم زیرا کسی که شراب نوشید او مردانگی و آبروی خود را از دست می دهد وقتی که این خبر به رسولالله صالهعلهوسلم رسید جناب شان فرمودن راست می گوید ابوبکر راست می گوید ابوبکر و در این جایی شکی نیست و واقعیت بر این تأکید میکند که استفاده از مواد مخدر و استعمال آن نابودکننده خانواده و ضایع کننده و انحراف کننده افراد خانواده و نابودکننده ارزشها و احساسات انسانی میباشد همچنان این مخدرات باعث انتشار بسیاری از روشهای منفی در جامعه میگردد از قبیل تجاوز، کسرت طلاق، جدایی فامیل ها و همچنان باعث انتشار جنایت به گناه های مختلف از قابل دزدی، قتل، تجاوز اختصاب می گردد زیرا آدم معتاد در قصه نتیجه کارش نیست و نه هم در پروای سزای کارش بلکه تنها در فکر به دست آوردن مواد مخدر است او به هر طریقه و به هر, هر وسیله که می شود چی مقدار جنگ هایی که آتش آن با واسطه مواد مخدر روشن شده چی عدد پول درها را فقیر ساخته است چی مقدار صحتمند را مریض ساخته است چی عدد عزتمندان را به عزت ساخته است چی عدد نیکان را زلیل و رسوا ساخته است چی عدد زن و شوهر را از هم جدا ساخته چی مقدار درد و رنج را به میان آورده بالای کسی کی نشه میکند چه مقدار سختی و مشقت آورده است این سرچینه همه کارهای پست و رزیل است و کلید هر شر است چنانچه از نبیکریم صالله عله وسلم در وصیتی برای ابودردا آمده است شراب ننوش زیرا کلید هر شر است و عثمان بن عفان رضی الله عنه می فرماید شما خود را از شراب نگه دارید زیرا شراب مادر تمام خبائث می باشد. و مخدرات يك التي بسيار قوي نابودي و بتزلزل تربيوي تربويييي تعليمي اخلاقي اجتماعي و وازحم و از قبل دليل بسياري از امرازيسي و اس است از جملة ترس جوشنشيني نراحتي اصاب نراحتي نفسي و حافظة حافزه و یاد فراموشي و احساس سبب شکستن شخصيات وغیر امراز نفسی و اقلی می گردد پس برای ما لازم است تا با مقابله با این پدیده خطرناک که هدف آن ضعیف ساختن جوانان مملکت است مبارزه نماییم که میخواهن از طریق مواد مخدر و نشه عناصر قوت مملکت که جوانان هستند از بین ببرند و ارزشهای گرانبها و اخلاق نیک را نابود سازند و این هشدار برای آگاهی از مذرات مواد مخدر کفایت می کند هر کسی که گرفتار این زهر شود به حالتی خواهد رسید که از یک انسان خوب و بهتر به یک انسان خطرناک مبدل خواهد شد که امکان دارد ثرقت کند قتل کند و یا هم دین و ایمان خود را بفروشد تا بتواند به واسطه آن تشنجات عصبی خود را خاموش سازد و این شخص دچار حالت دیوانگي می گردد و به این ضرورت میشود تا خود شخص معطاد از ضرر رسانیدن به خودش در امان نگهداری شود و همچنان خانواده و جامعه از شر آن در امان نگه داشته شود ما به این اشد ضرورت داریم که هر یکی از ما در مقابل جوانان و اطفال خود در هر زمانی ادایی مسئولیت نمائیم از خانواده گرفته که در آن باید تربیت درست داده شود تا مکتب و پوهنتون باید به با آنها توجه درست صورت بگیرد اداره های دینی و رسانه ها هم باید ادای مسئولیت نمایند تا جوانان و اطفال ما شکار مواد مخدر نشوند زیرا این یک خطری است که قیمت آن را اطفالمان با عقل و نفس و صحت و مال خود پرداخت مینمایند پس ما باید با هم یک جا شویم و چنان یک نسل جدیدی را تربیه نماییم که صاحب اخلاق والا باشد و توانایی این را داشته باشد تا پیشرفت نماید امين قنا بصوره كامل از خطرات و مزرات آگاه باشد که مردم و اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلاما على خاتم الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برادراني مسلمان به مناسبت راهاندازی هفته استفاده صحیح از آب مصرفی برای سال جاری باید ما برای خود یاد آوری نعمت بزرگ آب را کنیم که یکی از نعمات الهی برای ما است آب مایه حیات و زندگی است و یکی از مهمترین سرچینه رشد و اسایش و رفاه است چنانچه اللهمتعال میفرماید وجعلنا من الماء كل شيء حي ترجمه وَأَزْآبَ آب هر چیز را زنده ساختیم و وترى الارض هامده فإذا انزلنا عليها الماء اهتزت وربت وانبتت من كل زوج بهيج ترجمه و زمین بیبرگуبار را میبینӣ پس чون بر آن آب فرو ریزیم ناگاه میبینӣ که به حرکаت میافتد و نمو میکуند و در آن انواعи رویدаنиهاи زیبا میرӯید رو دین مقدس اسلام بаرایи نعمаت آب ارزش خاص قال اس و برای ما بر استفاده درست آن امر نموده است و ما را برای استفاده درست از آن تشویق نموده است و اصراف در استفاده از آن را از جمله ظلم و تجاوز بر حق دیگران دانسته است یک صحابی نزد رسولالله ص اهعله وسلم برای یادگیری وضوع آمد چگونگی وضوع نبی خدا صاللهعلیه وسلم را دید که سه سه بار هر عضو را می شست بعدا فرمود این وضوع است اگر کسی از این زیادت کند پس اصراف تجاوز و ظلم نموده است و زمانی که نبی کریم صالهعه وسلم از نزد سعد بن ابی وقاص راللهاه تیر می شد دید که وضوع می گیرد فرمود این همه اصراف چی است یا سعد فرمود آیا در وضوع هم اصراف از ا رسول خدا نبی کریم صل الله علیه وسلم فرمودن بله حتی اگر تو بالای یک دریایی روان هم باشی اسلام آب را به نظر یک ثروت قومی و انسانی می بیند که در آن تمام مردم حق دارند و هیچ کس را از آن محروم نمیداند از این لحاظ نبی کریم صالهعلهوسلم میفرماید مردم در سه چیز شریک هستند در آب گیاه و آتش و در زمینه اهمیت آب نبی کریم صاهعهوسلم میفرماید هر کسی که چاه را حفر نماید و از آن هرزی روحی از انسانها جنیات و پرندگان آب هم ننوشد باز هم اللهمتعال در روز رستاخیز به آن اجر میدهد و همچنان میفرماید هفت چیز است که اجر آن برای بنده بعد از مرگ او داده میشود و او در قبر خود میباشد کسی که به کسی علمی را بیاموزاند و یا نهری بسازد چاهی حفر نماید و یا نحال غرث نماید و یا مسجد بنا نماید و یا مضحف شریف را به کسې اهدا نماید و یا از او اولادی بجا ماند کی بعد از مرگ او به او استغفر بیگوید و در پایان ما بر این تاکید میکنیم که تلوث ساختن آبها ضایع کردن و سوی استفاده از آن نوعی از انواع فساد به شمار میرود که الله جل جلله از آن نهی نموده است چنانچه الله متعال میفرماید و لا تفصدوا فی الارض بعد اصلاحها و بر زمین بعد از اصلاح آن مرتکب فساد نشوید پس هر قطرهای از آب مایه حیات است که هر قطرهی آن برابر با مال باارزش است ک از دست دادن و هدر کردن آن یعنی به هدر بردن یک قدرت بسیار مهم میباشد برای ما حفاظت از آن واجب است پس برای همه ما لازم است تا شکر این نعمت بزرگی را با نگاهداری از آن به جا بیاوریم زیرا که شکر نعمت سبب دوام و زیادت آن میگردد چنانچه الله متعال میفرماید و اذ تعزن ربکم ل ان شکرتم ل ازیدانکم و به یاد ارید وقتی را که پروردگار شما اعلام داشت اگر شکر کنید بیگمان نعمت خود را بر شما میافزایم یا رب مصر و مردم و جوانان آن را در پناه و حفظ خود داشته باش و ارتش و پولیس و قدرتهای آن را از تمام بدیها بدور و به سلامت داشته باش